درویشی در ساز و دمادم زن، با نشعه درویشی در ساز و دمادم زن. چون پخته شوی خود را بر سلطنت جم زن، چون پخته شوی خود را بر سلطنت جم زن. گفتند جهان ما آیا به تو می سازد، گفتند جهان ما آیا به تو می سازد. گفتم که نمی سازد، گفتند که بر هم زن، گفتم که نمی سازد، گفتند که بر هم زن. در میکده ها دیدم شایست حریف نیست، در میکده ها دیدم شایست حریف نیست. با رستمی دستان زن، با مغ بچه ها کم زن، با رستمی دستان زن، با مغ بچه ها کم زن. صحرایی تنها نتوانی سوخت، ای لاله صحرایی تنها نتوانی سوخت. این داغ جگر تابه بر سینه آدم زن، این داغ جگر تابه بر سینه آدم زن. تو سوزی درونی او، تو گرمی خونی او، تو سوزی درونی او، تو گرمی خونی او. باور نکنی چاکی در پیکری عالم زن، باور نکنی چاکی در پیکری عالم زن. عشق است ایاغی تو با بنده محرم زن. لختی دلی پرخونه از دیده فرو ریزم، لختی دلی پرخونه از دیده فرو ریزم. لعل ز بدخشانم بردار و به خاتم زن، لعل ز بدخشانم بردار و به خاتم زن. عقل از چراغی تو در راه گذارنی، عقل از چراغی تو در راه گذارنی. عشق است ایاغ تو با بنده محرم زن، عشق است ایاغ تو با بنده محرم زن.